همکاری با استاد بزرگ تارنوازی ایران، حضور پررنگش تو اپرای مولوی و همکاری با گروه هم‌آوایان و نیمای موسیقی ایران و تلفیق موسیقی ایرانی و فلامینکو با تحریرای خاص و منحصر به فردش، همه اینا ویژگی هایی که اونو نسبت به تمام همنسلای خودش متفاوت میکنه. کنسرت کبیر به لحاظ محتوایی یه مقدار متفاوته با سایر کارهای دیگه‌ات، انگار با یه معتمدی دیگه ای روبرو هستیم. نظر خودت چیه؟ کنسرت کبیر در واقع تجربه های شخصی خودم هست در زمینه شعر و ترانه و ملودی که حاصل در واقع حال خودم بوده، هم مخصوصا قطعه کبیر رو دارم میگم و در واقع از درون خودم بر اومده، خیلی هم از سوی مردم مورد استقبال قرار گرفت، خیلی دوست داشتن که این اجرا رو، خیلی ها اجرای صحنه‌ایش رو ببینن و بیان توی سالن برای کنسرتش. چیزی که به نظرم جالب اومد و این کنسرت معتمدی رو با سایر کنسرتاش متفاوت کرده بود، علاوه بر بازخونی ترانه‌های قدیمی، سازبندی خاص اون با یه فضای شاعرانه و رمانتیک بود. تو بخش دوم یکی از ترانه‌های خاطره‌انگیزی که اجرا میشه موسیقی فیلم سیانور هست که قبل از این توسط یکی از خوانندگان مطرح موسیقی پاپ اجرا شده. هر شب در اثر که باز آفرینی یک اثر قدیمی است که ویگن، مرحوم ویگن خونده، برای من تجربه نوعی بود واقعا و دوست داشتم که این تجربه رو انجام بدم. در واقع یک جور فضای جدید بود برام، اون کنجکاوی و اون کشف فضاهای جدید و کارهای جدید منو ترغیب کرد که این کار رو انجام بدم. من فکر میکنم این رنگبندی ساز توی این کنسرت خیلی نو و جدید بود و من خودم به شخص خیلی خوشم اومد، به خصوص نوازنده توانای عودشون. من آقای معتمدی رو میشناختم، قبلا کاراشون رو گوش کرده بودم ولی اولین بارم بود که میومدم کنسرتشون. بسیار زیبا بود، بسیار لذت بردم، مخصوصا از آهنگ کبیر. معتمدی خواننده مطرح موسیقی سنتیه ولی بسیار پرحاشیه است. چرا حاشیه‌اش بیشتر از بقیه خواننده است؟ والا اونایی که منو میشناسن میدونن اصلا خیلی من آدم کم حاشیه‌ای ام، اصلا خیلی نه در مجامع هستم، من کار خودم رو دارم میکنم. حاشیه اون چیزی است که برای من درست میکنه. یعنی واقعا وقتی که ما خیلی بی سر صدا برنامه می‌ریزیم به فرض
تا در یک شهر کنسرت بدیم بعد 1001 مشکل به وجود میاد، مجوزمون صادر نمیشه، این دیگه اسمش حاشیه نیست، این اسمش در واقع سنگ اندازی هست. خب وقتی هم چوب لای چرخ یه دوچرخم بذاری اون دوچرخ صدا میده، به هر حال نمیشه که چوب لای چرخ یه دوچرخه بذاری صدا نده، صدای طبیعت اون در واقع رفتاری هست که با ما میشه. به نظر میرسه که محمد معتمدی با خوندن تیتراژ سریال و فیلم و تنظیم جدید قطعاتش وارد مسیر تازه‌ای از فعالیت هنری شده. حالا باید منتظر باشیم و ببینیم که تو این مسیر چقدر میتونه دایره مخاطباشو گسترده تر کنه.